بد نیستم. کجایی؟ خونم. میدونی محسن، مادرم قراره بره مسافرت. فردا شب با همه قرار گذاشتم که دور هم جمع باشیم. خواستم بهت بگم اگه ممکنه فردا شب تو هم بیای. میای؟ میام، حتما میام. خون عاشقان ریزد،
شد بده نیزمان دیشو شد فصل طلب جهان پر از نوای نیشو بده نیزمان دیشو و کن غما فراموش با سوقی هستی بشد دمی هما خوش ای باد فروش ساغر ما توی زمین شد بده می زمان دشون شد فصل طرف جهان برد نوای نیشون بده می زمان دشون بده می زمان متشکرم. ممنونم. خیلی ممنون. متشکرم. ممنون. جانم ماما. مالی خوندی. باریکلا. شنگی خوبم افتخار میکنم. تو چی؟ منم همینطور. حواست کجاست؟ جا همینجا. این کلک میخوای سر منو شیره بمالی؟ خیال میکنه چشام کوره؟ نمیبینم. اصلا تو مدتی حواست پرت خانو پرت اون آقا پسره. اگه دروغ میگم بگو دروغ میگی. تو بگو دیگه. حرف بی خود نزن. لازم نیست تو کار من دخالت بکنی. راه بیاف بریم. باید اون کاری که گفتم زودتر انجام بدی. راه بیاف بریم. تو بیا دیگه. به به چه کیک قشنگی. نیست چه با سلیقه چیده شده. راستی امروز روز تولد خوشگل ترین و قشنگ ترین مادر دنیا. مامان من، مامان لیلا. متشکرم. آره امشب برای من شب خوبیه. خیلی هم خوبه. ولی دلم میخواست پدرتونم زنده و میون ما بود. وجود اون خونه ما رو روشن‌تر میکرد. ولی مادر خاطره اون همیشه بین ما هست. مامان خواهش میکنم ناراحت نباشی. لیلا بچه از ناراحت میشه. مامان این مال شماست. دلم میخواد قبول کنی. مرسی. مرسی دختره یه خوب و قشنگم. از هر دوتون متشکرم. خوشگل من. عروسک من. لیلا صداش نمیاد. حتما داره یه آتیشی میسوزونه. Thank you.
لباسا چی پوشیدی؟ از خودت قشنگتر نمیتونی ببینی خانوم. زود باش این لباسا رو در بیار. اگه در نیارم؟ جرأت داری در نیار تیکه تیکت میکنم. فوته اینا واسه من گردن کلفتی نکن، ازت نمیترسم به خدا، فهمیدی؟ الان نشونت میدم. نشون بده ببینم. به من داری لج میکنی؟ من از نه برم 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 خجالت نمیکشی؟ از دست این مامان، از دست این دختره گنده مامان. بس دیگه. آخه نداره. ناسلامتی شما دوتا خواهری مثل سگ و گربه به جون همدیگه افتادین که چی؟ دیگه بزرگ شدین. اول صورت همو ببوسین، بعد اتاقو تمیز کنین، وقتی کارتون تموم شد بیاین تو باغ باهاتون کار دارم. بلند شو، بلندش یه خورده کار کن، بذار لاغر بشی. تو بلندش دیگه. داش. من چهارشنبه به شیراز حرکت میکنم. از روز پنجشنبه باید برنامه خودم رو اونجا شروع کنم. اگه قرار باشه برای یه کار جزئی شما دوتا خواهر تو سر و مغز هم بزنیم که درست نیست. به اون بگو. باید به من قول بدین که دیگه دعوا مرافعه نمی کنین. از طرفی دلم میخواست لیلا مدرسه نداشت، اون وقت من هر دوی شما رو با خودم میبردم. خب لیلا میتونه چند روزی مدرسه نره، اشکالی نداری؟ نه، اون باید به درس و مشقش برسه، هیچ چیزی نباید مانع از تحصیل اون بشه. اما به خاطر اینکه شما در غیاب من تنها نباشین، به آبادان به خاله سوسن تلگراف میزنم. اون قراره هفته آینده بیا تهران، ولی من ازش میخوام مسافرتش رو چند روز جلو بندازه، طوری بیاد که روز سه شنبه تهران بشه. اگه با هواپیما میرفتین بهتر نبود؟ چرا؟ خیلی بهتر بود، اما وضع جسمی من طوریه که دکترا مسافرت با هواپیما رو مصلحت نمیدونن. مامان دعا میکنم که خدا هیچ وقت ما رو از هم جدا نکنه. الهی. خب من دیگه باید برم. کجا میخواییم بریم؟ میرم تلگراف خونه به خاله سوسن تلگراف کنم که بیاد. دیگه با خواهرت دعوا نکنیم. باشه مریم جون. خیلی خوب. ببینم از اینکه مامان میره مسافرت خوشحالی؟ نه. خب چی میخوای بگی؟ خودتو به خریت نزن، گوشاتو واکن ببین چی بهت میگم. اگه مامان بزرگی میره مسافرت، مامان کوچیکه که من باشم و اینجا. برو تو هم حق نداری با اون پسر حرف بزنی. میفهمی چی میگم یا؟ دست از پا خطا کنی یا طرفت منم.
الان برمی کردم عزیزم. جایی رسیده که تو کار من دخالت میکنی هم؟ مثل اینکه خیال داری امشب منو بکشی. خب پس چرا مطلی؟ من حاضرم. ببین من همیشه حرفامو روک بهت زدم، تو عاشق منی، منم عاشق پولم. بدون پول نمیتونم نفس بکشم. زنی که منو دوست داره باید پول داشته باشه. تو که پول نداری اقلا رو تو کم کن. اگه بیشتر از این ناراحتم کنی ولت میکنم. میفهمی؟ ولت میکنم. نرو من کنیز تو هستم، خواهش میکنم نرو. بیا تو. سلام. سلام. چیه؟ یه تلگراف مال سوسن خانمه. بدش من. بفرمی. امری نداری؟ نه برو. از کجاست؟ خواهرت میخواد بره مسافرت، از تو خواسته که چند روز زودتر بری تهران. خیلی خوب شد. چی خیلی خوب شد؟ تو باید فوراً حرکت کنی. نه من نمیتونم، نمیتونم از تو جدا بشم. اصلا فراموش کرده بودم که تو یه خواهر ثروتمند داری. چی میخوای بگی؟ بهترین موقعیت رو به دست آوردی. تو میری تهران خونه یه خواهرت، منم بعد از تو بدون اینکه کسی بفهمه میام به دیدنت. اون وقت؟ اون وقت چی؟ دیگه به تو مربوط نیست. من هر کاری دلم بخواد میکنم. زود باش دوستان، تصمیم بگیر. یا به خونه خواهرت برو تا نقشه من عملی بشه، یا برای همیشه منو فراموش کن. جواب بده. تصمیم گرفتی یا نه؟ آره میرم. دارم گناهی شو.
شده روزگارم چشام سیاهی شده سرد و خاموش چراغ وجودم ز غم ها شکسته به لب سرودم به چنگ پری خیلی خوش اومدی. تو چه مامان شدی؟ چقدر خوشگل شدی؟ هیچ انتظار نداشتم به این زودی بیاد. مگه میشه حرف تو رو گوش نکرد؟ هر کاری داشتم ول کردم اومدم. ممنونم. بریم تو، خیلی خسته ای. خیلی خوش اومدی. ببینم چی شده؟ مثل اینکه ناراحتی. چیزی نیست، یه خورده خستم.
یه خوردم نگران. نگران چی؟ راستش میترسم. از چی میترسی؟ از هیچی. دلم شور میزنی. بگذاریم، تو کی حرکت میکنی؟ والله به امید خدا فردا صبح. به سلامتی. من باید برم خیابون، یه چیزایی لازم دارم بخرم، زود برمیگردم. فعلا خداحافظ. خداحافظ. بله. سلام. سلام. چه خبر؟ خواهرم فردا صبح به طرف شیراز حرکت میکنه. فردا صبح؟ بله. ولی تو باید به من بگی چی کار میخوای بکنی. فعلا نمیتونم باهات حرف بزنم، بعدم میبینم. بچه ها فردا صبح حرکت میکنیم، شما باید به هر شکلی شده کلکشو بکنیم. ترتیب کار رو طوری بدین که همه تصور کنن اتومبیل به علت نقص فنی، مثلا بریدن ترمز یا میل فرمون، به دره سقوط کرده. مریم جون، به هر حال شما از هر جهت خیلیتون جمع بشه. من دیگه بچه نیستم. خواهش میکنم. لیلا گریه میکنی؟ دخترای خوب وقتی مامانشون میره مسافرت اخ نمیکنن، گریه نمیکنن. انشالله وقتی اومدم یه سوغات خوب برات میارم. مرسی مامان. آه باری کلا، حالا یه خورده بخند تا مامان مسافرتشو با دلخوشی شروع کنه. بخند دیگه، ها؟ بخند. آه متشکرم دخترم، متشکرم. خب دیگه سوسن، خداحافظ. خدا نگهدار. مریم خداحافظ. ماما لیلا جون خداحافظ دخترم. گریه نکنی، سوار شو. فرداست که تو روزنامه ها بنویسن که خواننده بزرگ و نامدار ایران به علت سقوط اتومبیل به دره کشته شد. سنجوم سلام. سلام. چیه؟ چرا اینقدر ناراحتی خاله جون؟ نیست، یه کمی که کسالت دارم. لازمه بریم دکتر؟ نه، استراحت کنم خوب میشم. خاله نکنه از اون ناراحتی و دریو به من نمیگی؟ ببینم پسر خوشگلی. پسر کیه؟ این حرفا چیه میزنی؟ چرا گریه میکنی؟ من گریه نکردم. خیلی خوب، منم باور کردم. فعلا لباستو عوض کن، منم میرم لباسم عوض میکنم که با هم بریم خیابون. خوب؟ این روزنامه مگه مال امروز نیست؟ چرا اونو مچاله کردن؟ روزنامه؟ خانم
جواب ندادی؟ خوشگل من، میخوای جواب بدی، میخوای ندی. من الان خیلی خوشحالم، تو مدرسه از دیکته و انشا دوتا 20 گرفتم، 20. امروز آزادت میکنم، هر جا دلت میخواد میتونی بری، حتی پیش اون آقا پسر خوشگله. از هفت دولت آزادی. بیلی خورده پیش من بشی، میخوام باهات حرف بزنم. بازم میخوای با حرفای بی سر و ته سر منو درد بیاری؟ آخه بذار یه خورده راحت باشم. حق با توی، ولی لازمی که یه کمی با هم صحبت کنی. خواهش میکنم بیا. خیلی خوب. خیلی خوب، خیلی خوب، بفرما، اومدم، بگو تا یدت نرفته. بشین. تو امروز چته ناقلا؟ به خدا حواست یه جای دیگه است. حتما پسر فلنگو بسته، گفته اشقاره، عروسی نه. تو امروز خیلی خوشحالی، نه؟ معلومه که خیلی خوشحالم. آرزو دارم همه ی عمرت اینطور باشی. میدونم، میدونم. حرف آخری تو بزن. ببین لیلا، من و تو به حال رفتارمون با هم خوب نبوده. گاهی به خاطر چیزای جزئی همدیگر رو ناراحت کردیم. خب بعد؟ ولی امروز من با همه ی وجودم دوست دارم. قول میدم از هیچ فداکاری برای تو کوتاهی نکنم. آخه تو دیگه همه چیز و همه کسی من هستی. چی میگی مریم؟ تو داری مثل یه مادر با من حرف میزنی. آره، من تو امروز فقط خواهرت بودم، ولی از این به بعد مادرتم هستم. Thank you.
اومدی اینجا چیکار؟ اومدم تا بهت تسلیت بگم. میدونم که بی موقع اومدم، ولی چه کنم؟ دلم هوای تو رو کرده بود. واقعا چه دم و دستگاهی. مثل اینکه از مرگ خواهرم خیلی خوشحالی. از اینکه اون مرده خوشحال نیستم، ولی در هر حال ما باید به فکر خودمون باشیم. چی میخوای بگی؟ ببینم، تو دلت نمیخواد وارث خونگی به این بزرگی و این همه دم و دستگاه بشی، ولی این خونه بعد از مرگ خواهرم به بچه هاش میرسه. ما کاری میکنیم که همش مال خودمون بشه. منظورت چیه؟ مثل یه مستنطق از من بازجویی نکن. تو مجبوری هر کاری که دل من میخواد بکنی. قبول دارم که من عاشق تو هم، برده تو هم، ولی ازت خواهش میکنم از اینجا برو. این بچه های بدبخت رو ولشون کن، بذار به بدبختی خودشون بسوزن. فکر میکنم تو عقلتو از دست دادی دیوونه. این بهترین فرصته، ما نباید از دست بدیمش. از وقتی که خبر مرگ خواهرتو شنیدم، تمام وقتم صرف این شده که یه راهی پیدا کنم تا تمام پول و ثروت اون مال ما بشه. پس بچه هاش؟ ناراحت نباش، اونا رو هم مثل مادرشون یه جوری سر به نیز میکنم. درست عین مادرشون اونا رو هم از بین میبریم، یه جوری که هیچ کس کوچکترین سوء ظنی نبره. عزیز دل من بیا. ولی اگه به قیمت جونم هم تموم بشه، محاله بذارم صدمه‌ای به بچه های خواهرم برسه. فهمیدی؟ یواش حرف بزن. اینجا یه جایی نیست که ما بتونیم حرفمونو به هم بزنیم. بیا اینجا. هیچ کس متوجه این جنایت نمیشه. کاری میکنم که همه فکر کنن اونا خودکشی کردن. امشب هر دوشون رو از بین میبرم. نقشه من طوری عملی میشه که همه تصور کنن مریم و خواهرش نتونستن مرگ مادرشون رو تحمل کنن و به همین دلیل خودکشی کردن. تا تنور گرمه باید دست به کار شد سوسن. وقتی اونا از بین برن، همه ثروت مال من و تو میشه. اون وقت ما میتونیم تا آخر اون خوش بگذرونیم. ولی تو هرگز قدرت نداری دست به آدم کشی بزنی. چی گفتی؟ اگه کوچکترین قدمی در این راه برداری، فوراً به پلیس اطلاع می‌دی. دیگه دفعه دیگه اسم پلیس رو به زبون بیاری، همچی میزنم تو. فقط یه لحظه بهت فرصت میدم. به اونا رحم کن. حرفم تو گوشت باشه سوسن، اگه پای پلیس به ماجرا کشیده بشه تو رو میکشم. اینو جدی میگم، تو رو میکشم. تو تصور میکنی اگه به پلیس خبر بدی، پلیس مهملات تو رو قبول میکنه؟ تو چطور میتونی اونا رو قانع کنی که من تصمیم دارم بچه های خواهر تو رو بکشم؟ این کار نه تنها برات نفعی نداره، بلکه برای همیشه من رو از دست میدی. هرچی تو بگی. لیلا جون بیدار شو، بیدار شو. چیه خواهر؟ یه وضعی پیش اومده که باید همین الان از اینجا بریم. برای چی؟ مگه چی شده؟ بعدا برات میگم، فعلا نمیتونیم بیشتر از اینجا بمونیم. بلند شو، بلند شو، لباس عوض کن. خیلی خوب. نباید وقت رو تلف کرد، دیر میشه. تو باید مطابق میل من رفتار کنی. نصیبم که باید از اونجا برم. بیا سب کن پول بردارم. بذار من اول برم پایین، بعد تو بیا.
ترس لیلا. دست تو محکم بگیر. دارم میوفتم. دارم میوفتم. میترسم. دست تو محکم نگردار. میله رو سفت بگیر. دارم میوفتم. مواظب باش. ای خدای من. لیلا. لیلا باش. تاکسی تاکسی نگهدار شما رو کنم. من نمیذارم شما این دیگه برای خب دکتر حالش چطوره؟ ظاهرا چیزیش نیست. اگه عوارض بعدی نداشته باشه به خاطر اینکه مطمئن باشیم فردا باید دستار و صورتش عکس برداری کنیم خانم. میتونم ببرمش دکتر؟ یکی دو ساعت تحت نظر باشه بهتره. عکسم باید حتما برداشته بشه. خیلی خوب باشه. خدافظ. خدافظ. محسن منزلی محسن آقا امروز رفت شیراز هرچی تلفن کرد نتونست با شما حرف بزنه کسی گوشی رو بر نداشت گفت از شیراز به شما تلفن میکنه به شما آدرس نداد؟ نه خیلی برای رفتن عجله داشت متشکرم خداحافظ خداحافظ به سلامت شیراز باید تعقیبشو کنیم در اولین فرصت به همون شکلی که میدونیم کاری یه سره میکنیم را بیفتیم بگو چه اتفاقی افتاده حقیقت اینه که میخوان ما رو بکشن کی میخواد ما رو بکشه چرا به پلیس نمیگی اگه پای پلیس به ماجرا کشیده بشه جون خانه سوسن در خطره اونو میکشن پس چی کار باید بکنی والا خودمم نمیتونم فعلا باید بریم یه جایی رو که بتونیم توش زندگی کنیم پیدا کنیم بعدش هم تو رو برسونم به دکتر
نترس، خودتو نترسون. خواهم لیلا خانم، لطفاً چند دقیقه برید اون اتاق، خواهش میکنم. برو تو اون اتاق، منم الان میام. ولی آقای دکتر میخوان با من حرف بزنن. برو تو اون اتاق، هرچی گفتن برات میگم. باشه. خیلی ساده با شما حرف میزنم. خواهرتون احتیاج به عمل چشم داره، در غیر این صورت امکان داره کور بشه. کور میشه آقای دکتر؟ متاسفم که اجبارم این خبر رو شما دادم. ببینی خانم، ضربه‌ای که بر اثر سقوط از بلندی بهش وارد شده روی عصب چشمش اثر گذاشته و هر آن ممکنه که کور بشه. ناچاریم عمل بکنیم. خودشم مرتب میگه سرم درد میکنه. بیشتر منو نگران کردیم. سعی کنین خودش متوجه نشه، چون امکان داره ترس و وحشت روش اثر بذاره و خدایی نکرده موجب شدت ناراحتی و در نتیجه کوریش بشه. کی عملش میکنی؟ زبانش بره. چرا همین امروز این کارو نمیکنی؟ دکتری که باید عملش بکنه روز پنجشنبه از مسافرت برمیگرده، فعلا میتونیم ببرینش. اونم به محض اینکه احساس درد کرد فوری کاری بکنیم که استراحت بکنه. آقای دکتر، شما هم دیگر رو میشناسین؟ بله دکتر، از تهران آشنا هستیم. در هر حال یه اتفاقی برای خواهرشون افتاده که باید چشمش عمل بشه. خواهش میکنم خودتون ترتیب کارو بدید. اتفاق؟ بله، روز پنجشنبه باید عمل صورت بگیره. فعلا خدا حافظ. خود چرا دنیا به من داره سر جنگ؟ زمونه از من مسکین چه میخواد که بر قلبم زکی نمیزنه سنگ؟ خدا رنج و ستم اندازه داره، به دنیا درد و غم اندازه داره. خدا رنج و ستم اندازه داره، به دنیا درد و غم اندازه داره. شدم از غم دوچار درد و مهنت، گناه ما چه بود غیر از محبت؟ سیاه بختم خودم میدونم ای دل، که میمیرم به ناکومی به قربت.
خدا رنج و ستم اندازه داره، به دنیا درد و غم اندازه داره. خدا رنج و ستم اندازه داره، به دنیا درد و غم اندازه داره. چرا غم ریشه جونم گرفته، چرا مهنت گریبونم گرفته. خداوند مگه من دل نداشتم، که دردی نور چشمونم گرفته. خدا رنج و ستم اندازه داره، به دنیا درد و غم اندازه داره. خدا رنج و ستم اندازه داره، به دنیا درد و غم اندازه داره. کور بشه؟ کی این حرفو زدی؟ سعی نکن دروغ بگی، من همه چی رو میدونم. از پشت در وقتی دکتر باهات حرف زد، همه ی حرفاشو شنیدم. شنیدم که دکتر گفت ممکنه چشمای لیلا کور بشه. این حرفو نزد، فقط یه عمل جراحی کوچیک باید انجام بشه. من یه چیزی میخوام بپرسم. چی میخوای بپرسی؟ اگه عمل نکنم کور میشم نه؟ لیلا ایشالله که هیچی نمیشه، ولی دکتر اینطور مصلحت دونسته. ببین خواهر، ما قول داده بودیم که به هم دروغ نگیم، باید سر قولمون باشیم. من که از عمل نمیترسم. میدون تو دختر شجاعی هستی لیلا. تو لیلا رو خیلی دوست داری نه؟ معلومه، این چه سوالی؟ اگه راست میگی و منو دوست داری، باید به هم قول بدی که اصلا قصه نخوری. قول میدی؟ آره عزیزم، قول. ممنونم خواهر، ممنونم. تردیدی نداره که اونا در شیراز هستن. اگه تا حالا ما موفق نشدیم پیداشون کنیم، این دلیلش فقط بی‌لیاقتی شما و کمشانسی منه. ولی بالاخره پیداشون میکنیم، قبل از اینکه از شیراز برن یا به پلیس متوصل بشن. یادتون باشه اگه بتونین پیداشون کنین، پاداش خوبی پیش من دارین. بریم بیشتر بگردین، زودتر پیداشون میکنین. بریم. چرا دست از سر این بیچارهای بدبخت بر نمیداری؟ تو آدم ظالم و بی‌وجدانی. قبول میکنم که آدم بدیم، ولی تو هم نباید فراموش کنی که آدم گاهگاهی به خاطر بقا و سعادت خودش مجبور به هر آب و آتشی دست بزنه. ببین سوسن جون، من امروز همه این ناملایمات رو به خاطر روزهای قشنگ آینده، روزایی که من و تو با پول و ثروت باد آورده خوش میگذرونیم، تحمل میکنم. ولی تو موفق نمیشی. زندگی قماره، تو این قمار یکی میبره یکی میبازه. منم قمار بازم، از برد و باخت نمیترسم. فهمیدی خوشگل من؟ بی تو سلام لیلا. حالت خوبه؟ بد نیستم. بیا این عروسک مال تو. متشکرم. لیلا، ما با یه دوست احتیاج داریم. محسن اومده که کمکمون کنه.
میدونم. راستی از دکتر چه خبر؟ از مسافرت اومدی؟ تا فردا عصر میاد. تلفنان باش تماس گرفتم. خوشت نمیاد؟ از اینکه باید چشمشو عمل کنن ناراحتی. خب این که ناراحتی نداره، عمل خیلی ساده ایه. تازه خودم هم سر عمل هستم، انشالله حالش خیلی زود خوب میشه. انشالله. خب دیگه من باید برم، اگه کاری داشتین به بیمارستان تلفن کنین، خودم میام اینجا. متشکرم. نهار نمیمونی؟ نه باید برم، کار دارم. خب خداحافظ لیلا. خداحافظ. لیلا جون، برای دلمه درست کردم. بخور. یادت سر محسن چقدر به من دعوا کردی؟ دیدی چه پسر خوبی؟ به ما کمک میکنی. چرا غذاتو نمیخوری؟ اشتها ندارم. نکنه از عمل میترسی؟ نه نمیترسم. پس غذاتو بخور. نمیتونم، میل ندارم. اصرار نکن. خواهش میکنم، خواهش میکنم، خواهش.
شما با این کارتون بچه رو بیشتر ناراحت کنید. باید استقامت داشته باشید. انشالله عملش میکنید. خداوندم کمک میکنه خوب باشید. دعا کنید. دعا میکنم که خوب بشی. گریه میکنی؟ نه، گریه نمیکنم. به من دروغ نگو خواهر. دروغ نمیگم. خیلی خوب، قبول کردم. میخوای منو کجا ببری؟ باید بریم بیمارستان. دکتر میخواد تو رو ببینه. شایدم عملت بکنه. عمل؟ آره، چطور مگه؟ هیچی، فقط یه خواهش ازت دارم. ممکنه قبول بکنی؟ حتما. میگم که قبل از رفتم به بیمارستان منو ببر به شاه چراغ. آره، میخوام دعا بکنم. چی میخوای بگی؟ میخوام به شاه چراغ بگم که یا حضرت شاه چراغ، تو بابل هوایجی به تو پناه آوردم. فقط یه آرزو دارم چشام خوب بشه، یه دفعه دیگه صورت قشنگ خواهرم رو ببینم. یا حضرت شاه چراغ، خودت به هم کمک کن چشام خوب بشه. تو با محسن حرف بزنم و ازش معذرت بخوام. آخه من به اون بدی کردم. لیلا، دعا کردی؟ آره، حالا میتونیم بریم بیمارستان. به بیمارستان تلفن کردم، هنوز دکتر نیومده، ولی تا یکی دو ساعت دیگه میاد. پس حالا چی کار کنی؟ دلت میخواد بریم حافظیه؟ بیمارستان چی؟ از اونجا میریم. تو همونجا بشین، تو من به بیمارستان تلفن کنم و برگردم. از اونجا تکون نخوریه سوشیا خان. باشه. چون اتفاقی افتاده که نیومدن. منم نگرانم. آخه دلیلی نداره که نیان. شما جای اونا رو میدونین؟ بله، من میرم دنبالشون. همین الان این کارو بکنین. چشم دکتر. با کی کار دارین؟ ببخشین، مریم یا خواهرش منزل هستن؟ نه، نیستن. نمیدونین کجا رفتن؟ نمیدونم. بسیار خوب،
اگه اومدن بگیم فوراً بیام بیمارستان. خیلی خوب. خدافظ. خدافظ آقا. خب چی شد؟ از خونه اومدن بیرون. همسایه‌شون هم نمیدونست کجا رفتن. ممکنه تهران رفته باشن. چه دلیلی داره این کارو بکنن؟ مریم که بچه نیست، وضع لیلا رو خیلی خوب میدونه. امکان داره اجباراً این کارو کرده باشن. نمیدونم. در هر حال صبر میکنیم. اگه تا اسب پیداشون نشد، با اجازهتون من فردا صبح میرم تهران. بسیار خوب. اشکالی نداره، ولی قبل از رفتن به پلیس اطلاع بده. پلیس؟ پلیس؟ تو یا من از پلیس میترسونی یا از انسانیت و وجدان حرف میزنی؟ انسانیت، وجدان، شرف، اینا همش حرف مفته. آدم باید به هر شکلی شده پولدار بشه. وقتی پولدار شد دیگه صاحب همه چیز هست. هیچ عیب و نقصی تو زندگی نداره. همه بهش احترام میذارن و جلوش دلدار راست میشن. گریه کردن و آبغوره گرفتن تو کت من یکی فروله میره. خیلی ساده بهت میگم، تو یه نامه کوتاه مینویسی و ضمن اون اعتراف میکنی که تحمل مرگ مادرت برات امکان نداشت و به همین دلیل تصمیم گرفتی خودتو خواهرتو از بین ببری و هیچکی هم مسئول خودکشی شما نیست. ولی من هیچ وقت این کارو نمیکنم. شما نمیتونین مجبورم کنین. اما من هر کاری دلم بخواد میکنم. تو هم بالاخره این نامه رو خواهی نوشت. اون وقت دیگه با تو کاری ندارم. میتونی بری پیش خواهرت. همونطوری که گفتی اون طفل معصوم کور شده. یه دختر بچه کور خیلی به پرستار احتیاج داره. میفهمی؟ و اما اگه این نامه رو ننویسی تو اینجا و خواهر کور تو خیابون معلوم نیست به چه سرنوشتی دوچار میشی. ضمناً اگه دلت بخواد ما میتونیم خواهرت هم بیاریم پیش تو. گوش کنیم بچه ها، این حاضر بمیشه جای خواهرشو به ما نشون بده، ولی شما همه جا رو خوب بگردیم تا بالاخره پیداش کنیم. یالا زود باشی را بیافتیم. خواهش میکنم به خواهرم کاری نداشته باش. آخه اون که گناهی نکرد. شما از جون ما چی میخواهی؟ منو بکش ولی به اون دست نزن. ازت خواهش میکنم به خواهرم کاری نداشته باش. بهش رحم کن. بعید نیست، ممکنه همون افرادی که در تهران قصد قتل اونا رو داشتن تا اینجام تعقیبشون کرده و مجددا مزاحمشون شده باشن. ممکنه. از طرفی به مامورین ما خبر رسیده یه باند چهار نفری که سوابق زیادی در سرقت آدم‌دزدی دارن همراه یه زن به شیراز اومدن. شاید اومدن اونا با گم شدن این دوتا خواهر ارتباط داشته باشه. شاید. در هر حال همونطوری که تصمیم دارید شما به تهران برید. امکان داره مریم و خواهرش به خونه خودشون رفته باشن. البته ما هم اقدامات لازمه اینجا میکنیم. چشم گرفت سرمان. امری نداری؟ فعلا ارزی ندارم. فقط خواهش میکنم با مادر در تماس باشید. بسیار خوب. خداحافظ. فعلا خداحافظ. بیا اونو مادرت بکنم. اونو تو میتونی به من کمک کنی. خواهرم حتما براش اتفاقی افتاده که نیومده منو ببره. خدایا چه شما ازم گرفتی عیبی نداره. راضیم عوضش خواهرم رو به هم برگردون. خدایا Thank you.
دکتر جو حواست کجا تو یه کوره ماشین به این گاندگی رو نمیره چند تا اخباری داریم مجموعی رو کار دست پا بده جون خواهد تو دوست نداره سر ما رو خواهد تو ببخشش بچه هست یا چون اگه نداره بلانشو وقتی این وسط خیابون عبور میکنی این طرف و اون طرف تو نگاه کن نکنه خدای نکرده با ماشین تصادف بکنی بابا فهمیدی بابا جون ولی من چشم نمیبینه نمیبینی؟ عاجزی؟ حالا بریم کنار خیابون بیا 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 جنو خب حالا کجا میخواستی بری؟ میخواستم دنبال خواهرم برم اونه همینجا تو حافظیه گم کردم تو حافظیه؟ آره خواهرت اسمش چیه؟ مریم تو همینجا بشین من برم دنبال شاید پیداش بکنم خوب اطرافو بگردیم بچه ها بریم خوب همه جا رو گشتین یا نه؟ خوب گشتیم خبری نبود بریم دوره برای شاچراغم بگن تاکسی تاکسی کوچولو خواهرت نیومد؟ نه منم پیداش نکردم شب نزدیکه بیا بریم خونه ما فردا دوباره میایم شاید پیداش کنم بیا جون بیا بریم آفرین به تو دختر خوب بیا الو بفرمایید سلام دکتر سلام مریم و خواهرش هنوز پیدا نشدن من با اجازتون فردا صبح به تهران حرکت میکنم با پلیس تماس گرفتین؟ بله پلیس رو در جریان گذاشتم ما اونا اقدام خودشون رو میکنن شما کی برمیگردین؟ یکی دو روز بیشتر طول نمیکشه بسیار خوب انشالله که در تهران هستن انشالله فعلا با اجازه شما خداحافظی میکنم خدا نگهدار موفق باشین متشکرم خواهش میکنم هنوز پیداش نکردیم هنوز پیداش نکردیم واقعا که خیلی بی‌عرضه هستی شیراز رو زیر رو کردیم نیست که نیست در هر حال باید حتما پیداش کنی خودم هم با اتون میام تو همینجا بمون کاملا متوجه مریم باش ضمناً از سوسنم غافل نشو ممکنه به ضرر ما کار کنه خیلی خب را بیافتیم بچه ها محسنه بعدم براتون میگم کی هستم مگه شما اتومبیلتون تو دره نیفتاد چرا
ولی من به صورت یه معجزه از مرگ نجات پیدا کردم. حتما تعجب میکنید. خیلی. موقعی که به شیراز میرفتم فرمون اتومبیل برید و به یه دره سقوط کردم. من دیگه چیزی نفهمیدم. وقتی چشمامو باز کردم دیدم تو خونه یه دهاتی هستم. همه ی بدنم درد میکرد. صاحب خونه که مرد و زن مهربونی بودن میگفتن که بدن نیمه جون منو از آب رودخونه گرفتم. چند وقت ازم پذیرایی کردن تا حالم بهتر شد و برگشتم. عجب. این جوجه هست که باید خدا رو شناخت. خیلی زنگ زدم ولی کسی جواب نمیده. نمیدونم بچه هم کجا. یه وضعی پیش اومده که فعلا مریم و لیلا در شیراز هستن. فکر میکردم اومدن تهرون ولی... شما چی میخواین بگین؟ میبینین که فعلا نیومدن. دلم شور میزنه. واضح تر حرف بزنین. باید فورا به شیراز حرکت کنیم. حتما براشون اتفاقی افتاده. چه اتفاقی افتاده؟ چه بلایی سر بچه هم اومده؟ بریم تو راه براتون تعریف میکنم. خیلی خوب، پس اجازه بدیم من لباسمو عوض کنم. چرا در رو باز نمی کنن؟ چقدر در بزنم؟ لطفا یک کمی عجله کنم. این طفل عاجز رو چرا اینقدر کتک میزنی؟ از خدا بترس. عاجزه که عاجزه، کوره که کوره. خدا خر و شناخت شاخش نداد جونم. من نون مفت ندارم که به کسی بدم. بگش کن، مگه تو نونشو میدی؟ اولا روزی همه دست خداست. دوم با من این دو سه روزی بیشتر مهمون ما نیست. تازه از اینا گذشته پدر من در میاد تا یه لقمه نون در میاد. دو سه روز بیشتر مهمون ما نیست؟ آره تو بمیری. گذاشتم دیگه رنگ خونه و زندگیشو ببینه. اگه خودش نگفته که خواهرش تو شاجرا سرشو به سنگ کوبیده و قالش گذاشته رفته. قسمت بوده که گیر ما بیفته. شاید خدا اینطور مصلحت دیده. من مصلحت خدا رو قبول دارم. خدا اونو کور کرده و به ما رسونده تا از این بدبختی و بی سر و سامونی نجات پیدا کنه. من کسی این نمی کنم. تو غلط می کنی. زیر دندونم تیکه تیکه می کنم. ظالمه. نمیشون. آخه این چجوری می تونه بره گدایی؟ چجوری؟ دستشو دراز می کنه و میگه مردم من چشم خوره، به من عاجز کمک کنی، خدا از چشم ناامیدتون نبره. اون که بلد نیست این حرفا رو بزنه. خودم دو سه روز زحمت میکشم و یادش میدم. بسیار تو برو بالا، من باش حرف میزنم راضیش میکنم. اگه حاضر نشه من میدونم و اونا تو. برپریده جزجگر زده خیال کرده من اینجا تنبل خونه دارم به حق چیزای نشنفته. بابا من هیچ وقت گدایی نمی کنم. بی خود بهش قول دادی. میدونم یه خانم کوچولوی مثل تو هیچ وقت دنبال این کارای زشت نمیره، ولی تو به خاطر اینکه ناراحتت نکنی دختر جان، ظاهراً باید هرچی میگه قبول کنی تا بعدش ببینیم خدا چی میخواد. متوجه شدی لیلا جان؟ حالا من یه کاری دارم که باید برم خیابون. تو چیزی لازم نداری برات بخرم؟ نه ولی خودتون زود برگردی. خیلی خوب، زود برمیگردم. گریه نکن بابا جان، گریه نکن. در هر حال از شما متشکرم که جریانو به پلیس اخبار. خواهش میکنم. ما چند روزه که دنبال لیلا و خواهرش میگردیم. خواهرش هم همون طرفای شاه چراغ گم شده. شاید براش وضعی پیش اومده که مجبور شده لیلا رو تنها بذاره. شاید. اما در مورد اینکه زن شما اصرار داره که لیلا گدایی بکنه، به نظر من اگه لیلا چند روزی این کارو بکنه بهتره، چون بدون شک فرد یا افرادی که مزاحم خواهر لیلا شدن با خود لیلا هم کار دارن و به سراغش میان. در این صورت خیلی زود به دام میافتن، چون ما در هر حال لیلا رو زیر نظر خواهیم گرفت. ولی من فکر نمی کنم لیلا حاضر بشه گدایی بکنه. من شخصا با لیلا حرف میزنم و ازش خواهش میکنم که به خاطر نجات خواهرش این کارو بکنه.
به کار کرده کار آخ به دلم آخ به دلم دوای درمونم را جلوی چشم جونم را مرغ غزل خونم را کبوتر بونم را یک خورد سلاخ به دلم آخ به دلم آخ به دلم بدلم. نگران نباشید خانم، قول میدیم که مریم پیدا کنیم. باید مقاومت داشته باشید. دلیل این که ما مصلحت نمیدونیم فعلا با لیلا تماس بگیرید یا حرف بزنید به خاطر نجات مریمه و من فکر میکنم تا یکی دو روز دیگه ماجرا کشف بشه و مریم رو پیدا کنیم. در غیر این صورت جون مریم در خطره. مریم باش برو. حالا چه کار کنی؟ نمیدونم. ده در چرا بسه هست؟ بسه؟ بازش کن. بازش میکنم. به چه میدیم؟ با نمیشه زمانش از تو انده. حتما اون توی خبرایی هست. شک نداره. ما باید داریم تو. سعی کن به هر طریقی شده از یه جا وارد ساختمون بشی. ما همینجا منتظریم. برو ببینیم. بشن دیگه کار تمومه. سب کن ببینیم چی پیش میاد.
کجایی بابا؟ در چرا بسته؟ چه اتفاقی افتاده؟ رئیس، رئیس. چیه؟ یه دختر بچه کورداری جدایی میکنه، به نظرم لیلا باشه. کجاست؟ همینجا، تو خیابونه. را بیافتیم بچه ها. بالاخره پیداش کردیم، باید دستگیرش کنیم. گوش کنید چی میگم، شما همینجا منتظر باشین تا من برگردم. ده دختر جون، تو چرا جدایی میکنی؟ این کار خوب نیست. بیا ما هم بریم تا برسونمت خونت. یه مدت تحمل کنید تا به نتیجه برسیم. آبادا ساکت، شما برید تو اتومبیل. برید بلا کن، بچه رو بکن، بچه رو بکن، کمکم کن. پولیس، پولیس اومد. اگه جلو تریه میکشم نکتمو بکن. بیا بچه ها، بیاین. بلم کن، بسه ببرم. دارو سواشی، اگه چرا بیاین بچه رو میکشم. بله بگیرم. دارو بچه ها سواشی، بچه ها بیاین چلو. برگرد دیگه، برگرد، برگرد. اتومبیل روشن کن، گلم. نگه آقا، خواهش میکنم آقای دکتر، خواهش میکنم بارو سوار کنیم، دو جنار تقیب کنیم. بیا سوار شد. تاوتر برو. ساکتش کن، تو بگو دختر، آروم بگو. باش به طرف من تیراندازی نکن. من رفتم. مواظب باشین جلو نیای.
به صلاحتونه که تسلیم بشین. تسلیم بشین و اینا همه تون کشته بشین. گفتم تسلیم بشین. دست بالا بیا پایین. برگرد. من تسلیم میشم. گفتم برگرد. من تسلیم میشم. من جونم رو دوست دارم. روزه ترسو. حالا که جونت رو دوست داری پس بکش. شما دو نفرم تسلیم شید. بیا پایین. زود باش برو اونجا. بچه رو بدیم من. مادر جون. مریم جون خدا رو شکر. خانم خواهش میکنم یه لحظه تحمل داشته باشین. لیلا نباید بفهمه که شما زنده هستین. چرا؟ حالا براتون میگم. امکان داره وقتی لیلا بفهمه که شما زنده هستین در نتیجه یه شوک چشماش خوب بشه. چی میخوای بگی دکتر؟ من چی کار باید بکنم؟ ازتون خواهش میکنم قشنگترین آهنگی رو که لیلا دوست داره براش بخونید. بخونم؟ بله، معطل نکنی. خواهش میکنم بخونم. خواهش میکنم بخونی خانم، بخونی. آمدم که سرایت انتظار تو. فقط آواز بخونید. خواهش میکنم. Oh, to serve.
مادر میبینم میبینم چشم میبینه به خدا میبینم مادر مادر لیلای مادر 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 چشم رو میبینه نمیتونم شما رو ببینم مادر چشم تو برو اتومبیل مادر مریم جو لیلو زندگی مثل قمار میمونه یکی میبازه و یکی میبره تو قمار زندگی تو باختی منم باختم خیلی متشکرم جناب سر متشکرم